فرض کن همین الان گوشیت رو باز میکنی، هیچ پیام رسانی کار نمیکنه، هیچ شبکه اجتماعی در دسترس نیست، هیچ سایتی که دوست داری باز نمیشه و بدتر از همه اینها، هر پیامی که میفرستی، هر چیزی که جستجو میکنی و هر فایلی که ذخیره میکنی توسط یه نفر دیگه قابل مشاهده است. شاید فکر کنی این یه فیلم علمی تخیلی باشه، اما سوال اینجاست آیا واقعا این آزادی دیجیتالی که دارن در موردش صحبت میکنن رو ما داریم یا فقط تصور میکنیم که داریم؟ سلام به همه دوستای عزیز، محمد حسینم و به عصر نوین مجله تکنولوژی خیلی خوش اومدید. امروز توی این ویدیو میخوایم در رابطه با مفهومی صحبت کنیم که شاید از نان شب هم برای ما واجب تر باشه. آزادی دیجیتال، اصطلاحی که این روزها افرادی مثل پاول دوروف بنیانگذار تلگرام دارن از اون صحبت میکنن. اما آیا این آزادی دیجیتال فقط به معنای آنلاین بودن و دسترسی به اینترنته یا موضوع عمیق‌تری پشت اون هستش؟ وقتی ما داریم از آزادی دیجیتال صحبت میکنیم منظورمون فقط آنلاین بودن نیست. آزادی دیجیتال یعنی حق دسترسی به اطلاعات، حق انتخاب ابزارهای ارتباطی. به عنوان مثال شاید یه نفر دوست داره از پیام رسان روبیکا استفاده کنه، یه نفر دوست داره از پیام رسان ایتا استفاده کنه، اما یه سریا هم دوست دارن از تلگرام استفاده کنن، از اینستاگرام استفاده کنن و این میشه حق انتخاب ابزارهای ارتباطی، حق حفظ حریم خصوصی و حق کنترل چیزها و محتواهایی که هر روز ما داریم تولید میکنیم. امروز تقریبا همه زندگی ما شده دیجیتالی، از پیام هامون، عکس هامون، مخاطبینمون، موقعیت مکانیمون، خریدهامون، علایقمون و حتی افکارمون، همه اینها توی فضای مجازی جایی دارن ذخیره میشن. اما سوال اینجاست که صاحب این اطلاعات چه کسیه؟ ما صاحب اون اطلاعاتیم یا یه سری از شرکت و سازمان هایی که این اطلاعات رو جمع آوری میکنن؟ من خودم به شخصه خیلی افراد رو دیدم که میگن ما چیزی برای پنهان کردن نداریم و فقط میخوایم که آنلاین باشیم. اما موضوع اینجا پنهان کردنه نیستش، موضوع اینجا اختیاره که آیا به ما داده شده یا نه. بذارید یک مثال ساده براتون بزنم. فرض کنید شما با یه نفر یک چتی انجام دادید، یک سری صحبت ها رد و بدل شده، مجرم هم نیستید و چیز خاصی هم نگفتید، یه چیز ساده در حد سلام علیک بوده. حالا فکرشو بکنید بیان چت های شما رو روی دیوارهای شهر نصب کنید. اینجا میخوام ازتون بپرسم که آیا این کار از نظر احساسی برای شما خوبه یا نه؟ شما میتونید از نظر احساسی راحت باشید حتی اگه مجرم نباشید؟ قطعا نه. حریم خصوصی که فقط برای مجرمانی. حریم خصوصی یکی از پایه‌های آزادی انسان هستش و هر کسی باید اون رو داشته باشه. اگر بدونید همیشه تحت نظر هستید، رفتار شما کم کم تغییر میکنه. کمتر حرف میزنید، کمتر جستجو میکنید، کمتر سوال میپرسید و در نهایت کمتر آزاد هستید. چند وقت پیش پاول دوروف یک سخنرانی خوبی انجام داد، حدود 30 دقیقه سخنرانی بود که حرفهای خیلی مهمی توی این سخنرانی زد. الان اگر بخوام یکی از اون سخنرانی ها رو بهتون نشون بدم، اینجا هستش. The ship of our personal freedoms. Personal freedoms are being eroded everywhere in the world. The legal tricks, the political tricks, the manipulations, the official excuses. توی این چند لحظه‌ای که براتون گذاشتم، پاول دوروف گفته که آزادی‌های شخصی در سراسر جهان در حال فرسایش هستند و من خودم به شخص از نزدیک دیدم که چگونه دولت‌ها دارن این آزادی رو محدود میکنن. یک قسمت دیگه هم داره، تایم 13:54 هستش اینجا. Once you allow law enforcement, police have access to your messages, you will not prevent crime. The criminals will be the first that will have their privacy taken away from them. اینجا حرف خیلی جالبی زده. گفته اگر دولت‌ها بیان به پیام‌های مردم دسترسی داشته باشن، مجرمای اصلی میرن یه راه دیگه پیدا میکنن، چون میدونن دولت به پیام‌ها دسترسی داره، میرن دنبال یه راه دیگه و اینجا آسیب بیشتر رو خود مردم میبینن. پاول دوروف توی سخنرانی که انجام داد روی یک نکته خیلی مهمی تاکید داشت و گفت که آقا تکنولوژی باید به مردم قدرت بده، نه اینکه بیاد اونها رو محدود یا کنترل کنه. اون معتقده که ابزارهای دیجیتال باید از آزادی کاربران محافظت کنه، نه اینکه بیاد اونها رو به محصول تبدیل کنه.
امروز اگر دقت داشته باشید خیلی از سرویس های آنلاینی که در دسترس ما هستن رایگانن، اما باید این سوال توی ذهنتون پیش بیاد که چرا اون سرویس رایگانه، چجوری داره هزینه های خودش رو در میاره، اون سرویس رایگان واقعا رایگانه یا نه. بذارید اینجوری براتون بگم، خیلی از سرویس های رایگان اگر دقت داشته باشید میاد به شما تبلیغ نشون میده و درآمدش از اون تبلیغاتی هست که داره به شما نشون میده. اما خیلی از سرویس های آنلاین رایگانی که وجود داره میاد اطلاعات ما رو جمع آوری میکنه و از طریق این اطلاعات کسب درآمد میکنه. حالا چطور این کارو میکنه؟ خیلی راحته، میاد این اطلاعات مثل موقعیت مکانی یا هر چیزی که از ما جمع آوری کرده رو به شرکت و سازمان ها میفروشه و از این طریق میاد درآمدزایی میکنه. پس همیشه این سوال توی ذهنتون باید باشه، سرویس آنلاین رایگانی که من دارم ازش استفاده میکنم چرا باید رایگان باشه؟ و این خیلی خیلی مهمه. ما الان توی نقطه ای از تاریخ هستیم که آینده اینترنت اصلا مشخص نیستش، مخصوصا ماهایی که توی ایران هستیم. یه روز اینترنت قطعه، یه روز وصل کلی اختلال داره، یه روز به بانک ها حمله سایبری میشه، هزار تا اتفاق هر روز داره میفته و اینجا الان 2 تا مسیر پیش روی ما قرار داره. مسیر اول داشتن یه دونه اینترنت آزاد و باز، شفاف، رقابتی و مبتنی بر حقوق مردم، و مسیر دوم داشتن یه دونه اینترنت محدود که فقط یه سری از شرکت‌ها و سازمان‌ها اون رو کنترل میکنن و اونها تصمیم میگیرن که ما از کدوم پلتفرم استفاده کنیم، چه چیزهایی رو سرچ کنیم، چه چیزهایی رو ببینیم. این انتخاب فقط مربوط به برنامه نویسا و مدیران شرکت‌های فناوری و اینها نیست. این انتخابیه که همه ما مردم باید اون رو انتخاب کنیم، چون همه ما مردم هر روزه داریم از اینترنت استفاده میکنیم. نتیجهش هم دیدید توی 1-2 ماه اخیر که اینترنت کلا قطع بود، چه بلایی سر خیلی از کسب و کارها و چه بلایی سر خود مردم عادی اومد. زیاد سرتون رو درد نیارم، شاید آزادی دیجیتال چیزی نباشه که ما هر روز بخوایم در موردش صحبت کنیم، اما مثل هوا میمونه. تا زمانی که هست اصلا کسی بهش فکر نمیکنه، اما زمانی که شروع کنه به تموم شدن، اون موقع است که شما ارزشش رو میفهمید. نسل‌های قبل برای آزادی‌های مختلف مبارزه کردن و شاید چالش نسل ما این باشه که بیایم از آزادی دیجیتال حمایت کنیم و آزادی دیجیتال رو حفظ کنیم. اما سوال من از شما اینه که اگر روزی مجبور باشید بین راحتی بیشتر و آزادی بیشتر یکی رو انتخاب کنید، کدوم رو انتخاب میکنید؟ خوشحال میشم که توی کامنت ها به این سوال پاسخ بدید و اگر این ویدیو تونست شما رو به فکر ببره، خوشحال میشم که اون رو به اشتراک بذارید. خیلی مخلصم.